صفات الله سبحانه و تعالی با دو قسم تقسیم می شود. خوب گوش بدید، من سپس بعد پاسخ میپرسم. صفات الله، صفات الله با دو قسم تقسیم می شود. صفات های ثبوتیه میگن، صفات های سلبیه میگن. هر یک اینا رو از شرح میدیم. پس صفات الله چند قسم است؟ دو قسم. صفات های ثبوتیه میگن، صفات های سلبی میگن. پس صفات های ثبوتی چی است؟ ثابت شده، یعنی آن چیزی که الله به خود ثابت کرده است، آن صفاتی که الله بر خود این صفات ها را ثابت کرده است، مانند حیات، دانش، قدرت، و این صفات ها باید به الله به طور موافق و لایق شایسته او اثبات شود، چون الله این را با این صفات ها را با خود اثبات کرده است و صفات های الله بهتر، بالاتر هستند. این را صفات چی میگن؟ ثبوتی، ثابت شده. اما قسمت دوم از صفات سلبی هست، منفی. آن صفات هایی است که الله از خود آن صفات ها را رد کرده است، دور کرده است، منع کرده است، مانند ظلم، بی‌عدالتی. پس واجب است که این گونه صفات ها از الله دور کرده شود، خارج کرده شود، زیرا الله این را از خود دور کرده است و انکار کرده است. هنگامی که تو صفات های سلبی رو، صفات های منفی رو و مثل ظلم و بی‌عدالتی از الله دور میکنی، در مقابل وی بر تو واجب است که ضد آن را اثبات نمایی به طور کامل. یعنی بی‌عدالت، ضد بی‌عدالتی چی است؟ عدالتی است. الله عدالت کامل رو دارد، یعنی به هیچ کس بی‌عدالتی نمی‌کند. پس این از صفات سلبی و صفات ثبوتی. مثال قول الله سبحانه و تعالی، الله می‌فرماید ولا یظلم ربک احد، و پروردگار تو به کسی ذره ظلم و ستم نمی‌کند. قول الله اصلا به هیچ کسی ظلم و ستم نمی‌کند. ظلم و بی‌عدالتی نسبت به الله سبحانه و تعالی باید انکار کرده شود، در حالی که با اعتقاد کامل، باوری کامل تو اعتقاد می‌نمایی که الله عادل است، عدالت او کامل است، پایدار است. فهمو؟ شاخه سوم صفات های ثبوتی. این صفات دو قسم است، ثبوتی و سلبی.